با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، با زنگ سلامت 216 هم در خدمتتون هستم و مثل همیشه براتون آرزوی شادی و خرسندی میکنم. امیدوارم که همیشه یه سری تمرینات ورزشی و یا رشته‌های ورزشی و یا اگر به ورزش علاقه ندارین یه سری فعالیت‌های فیزیکی رو برای خودتون مهیا کنید و بر مبنای اون مقدار فعالیت‌های روزانه بتونید زندگی سالمی را داشته باشید. چرا که تمام تحقیقات و شواهد نشون میده که وقتی که ما فعالیت فیزیکی مناسب داشته باشیم، مثل نیم ساعت پیاده روی، نیم ساعت دوچرخه سواری، یا میخوایم برین خرید با ماشین نرید تا یه رو 20 دقیقه 2 تا پلاستیک دستتون بگیرین بیاین، یا همون پله‌های خونه‌تون رو وقتی میرین بالا میاین پایین، تمام اینا جزء فعالیت فیزیکی حساب میشه. کار شما جزء فعالیت فیزیکی حساب میشه. به همین طریق میتونید 10 ها فعالیت فیزیکی در طی روز برای خودتون درست بکنید که مطمئن باشین کسانی که ورزش نمیکنن لااقل جبران اون کمبود رو داشته باشن. خب راستش حرف زدن از سلامت و اینجور مسائل بعضی وقتها خیلی مشکل میشه، مخصوصا در این روزها که متاسفانه اصلا من شخصا نمیتونم راجع به سلامت چیزی بگم برفرض از کمردرد حرف بزنم وقتی که شاهد عدم سلامت عمومی در کل جامعه من هستیم و این همه ناشی از استرس بالا در جامعه ماست. متاسفانه تمام این استرس و دپرشن و مسائل روحی روانی که داریم تقریبا میتونیم بگیم تمام ایرانی‌ها به نحوی از این موضوعات رنج میبرند، چه اونایی که داخلن و چه اونایی که خارجن. حتی باور کنید این افرادی که خارج هستن بیشتر از داخلم استرس میکشن و رنج میبرن، چرا که میبینن مردم دیگه چجوری زندگی میکنن و شاهد همچین اتفاقاتی در کشورمون هستیم. یه کولبه رو میزنن، با تیر میزنن که برای یه لقمه نون کار میکنه، و یا مردمی که برای اعتراض، حالا من به مسائل سیاسی کار ندارم و نمیخوام وارد مسائل سیاست بشم، به اندازه کافی افراد متبحر داریم که در این موارد حرف بزنن، ولی بنده از دیدگاه سلامت به یه سری نکاتی رو بیان میکنم که امیدوارم مثمر ثمر واقع بشه. ببینید سلامت یک علمه و برای اینکه این علم در جامعه خوب جا بیفته بایستی آموزش داده بشه. معمولا در خیلی از جاها میگن بله فرهنگ یک خانواده یا یک کشور یا یک منطقه خوبه، فرهنگ اون یکی بده، در صورتی که وقتی که به طور دقیق به این مسائل نگاه میکنیم متوجه میشیم که فرهنگ یعنی آموزش. ببینید وقتی که به بچه یاد بدی سلام بکنه، این بعداً میشه یه عادت برای این بچه و بعداً میشه یه فرهنگ. وقتی که به یک نفر یاد بدی دستاشو بشوره قبل از غذا خوردن یا از بیرون میاد، این کم کم میشه عادت، بعداً هم به اون یکی یاد میده و وسعت پیدا میکنه و میشه فرهنگ. پس ما وقتی از مسائل فرهنگی هم که حرف میزنیم باز برمیگردیم به مسائل آموزشی. به همین دلیله که مسائل آموزشی در کشور ما خیلی حائز اهمیت هستن که تمام گروه ها مخصوصا مسئولین ما اول باعث آموزش داده بشن. شما در همه کشورهای دیگه میبینید که وقتی یک متخلف رو دستگیر میکنن با کمال احترام با اون برخورد میکنن. متاسفانه مسئولین و خیلی از اعضای نیروهای انتظامی ما هنوز روش برخورد با مردم رو بلد نیستن. هر کی را میگیرن به هر دلیلی و به هر شرایطی سریع شروع میکنن به توهین و دعوا و تنبیه از جانب خودشون، در صورتی که هنوز گناهی براش ثابت نشده و بایستی مراحل دادگاهیش رو طی بکنه. بعد تازه اون موقع هم حق تنبیه و بی‌احترامی به یک متخلف رو نداریم، چه برسه به این که تیر شلیک بکنیم و یه جوان رو از پای در بیاریم. حالا اعتراض کرده، خب در همه جای دنیا داریم میبینیم اعتراضات هست. در فرانسه
یک سال تمام هر روز اعتراض میکنن، خیلی جاها را آتیش میزنن، ولی به هیچ وجه شلیک نشده به سوی یک نفر هنوز. به هر حال اینا مسائلیه که تمام اینها باعث بیمار شدن مردم ما میشه، باعث آزار و اذیت روح و روان مردم میشه و مخصوصا روی جوانان تأثیرات بسزایی میذاره که تا یک عمر بعضیاشون با این مسائل دست و پنجه بایستی نرم کنن. یک کسی که شاهد قتل یک نفر میشه که اومده، حالا میگم اصلا کار ندارم به چه دلیل اعتراض کرده، به چه هدفهایی داره، ولی خب همون کسی هم که به اون آزار وارد میکنه، کتک میزنه، تنبیه میکنه، بایستی این سوالو از خودش بپرسه که آیا من این حقو دارم؟ شاید فرداش که میره خونه میبینه برادرزاده‌شو شلیک کرده یا دوستشو زده کشته تو اون شلوغی‌ها. به هر حال تمام اینا برمیگرده به مسائل سلامت عمومی جامعه که متاسفانه ما در یک وضعیت بحرانی هستیم و متاسفانه مسئولین ما هم به اینا اهمیت نمیدن، چرا که مسائل سلامتی همجوری که اشاره کردم بایستی آموزش داده بشه تا به صورت فرهنگ عمومی در بیاد. یا به یه مسائل دیگه اگه بخوایم نگاه بکنیم، مگه فکر میکنیم هیچ رئیس جمهور ما تا حالا ندیده که هیچ معلول جسمی ما نمیتونه با ویلچرش از تو پیاده‌روهای ما بره به 2 مغازه؟ همشون دیدن، ولی این که اهمیت نمیده و یا بلد نیست و یا 2 توصیه هم از یه جایی بهش میشه نمیره انجام بده، به خاطر همون عدم آموزشه که به خود اون رئیس جمهور هم داده نشده متاسفانه. چرا اگه یک نفر آموزش درست دیده بود از بچگی و الان در پست ریاست جمهوری یا پست وزارت بهداشت یا پست وزارت کشور یا هر جایی نشسته بود، می اومد اون پیاده‌روهای ما رو درست میکرد و از اون طرف برای هزاران نفر کار پیدا میشد. همین پیاده‌روهای ما رو که درست بکنیم، استاندارد جهانی بکنیم، برای 10 میلیون نفر چند سال کار داره. که مثال زیاده. به خود افرادی که 10 سال تو جبهه‌ها جنگیدن و جونشون از دست دادن و ناقص شدن و قطع نخاعی داریم، قطع پا داریم، به همین ها هم رسیدگی نمیشه. پس به طرز فجیعی متاسفانه وضعیت سلامت عمومی کشور ما در حد خیلی پایین قرار داره و امیدوارم که مسئولین ما به خودشون بیان، چرا که خودشون هم دارن رنج میبرن. اون کسی که به 4 معترض شلیک میکنه و اعتراض میکنه و دعوا میکنه و کتک میزنه، اون بیشترین ناراحتی و بیماری رو داره و الا نبایستی برای 2 آتیش زدن، فرض کنید دیگه بدترین حالتشو بگیریم، یه نفر رو بری کتک بزنی یا شلاق بزنی یا بکشیش. به هر حال اینها همه برمیگرده به مسائل فرهنگی و همونجوری که اشاره کردم فرهنگم یعنی آموزش درست که امیدوارم اساتید دانشگاه ها هر جایی که هستن در هر رشته‌ای همه نیاز به آموزش داریم. فرق نمیکنه دانشگاه نظامی افسران پادگان باشه یا دانشگاه رشته تربیت معلم باشه یا رشته مهندسی باشه یا رشته پزشکی باشه، در هر جایی این اساتید هستن که آموزش درست رو به مردم میدن و اساتید ما باعث یک گام هم فراتر برن، اعلامیه بدن، بیانیه بدن، مشکلات سلامت عمومی جامعه رو بیان مطرح بکنن، انتقاد بکنن تا درست بشه. یه نکته دیگه که در رابطه با سلامت عمومی جامعه باز بهش برمیخوریم، هوای آلوده کشور ماست که متاسفانه در شهرهای بزرگ مرتب میشنویم تو اخبارها که هوا آلوده است، مدرسه ها تعطیل میشه، برای افراد مریض و بیمار خیلی ریسک بالایی داره، برای بچه ها ریسک بالایی داره، برای افراد مسن خیلی ریسک بالایی داره و باز هم هیچ کاری نمیشه. البته میکنن یه سری کارها ولی نتیجهش هنوز تغییراتی را نشون نداده. به همین خاطر مسئله هوا هم باز یک مسئله سلامت عمومیه که بایستی بیشتر بهش بپردازن مسئولین، چرا که خودتونم تو همون هوا زندگی میکنید. شما وقتی میبینید یک اتوبوس اون همه دود از لوله اگزوزش میاد بیرون یا یک وانتی اون همه دود سیاه از اگزوزش میاد بیرون و میتونید به راحتی اینا را در طی 1 ماه همه رو از خیابونا جمع کنید. حالا من نمیگم این راه حل حتما، ولی چون اونها هم مشکلات دیگه‌ای به وجود میاره، ولی بالاخره راه حل بایستی ارائه داده بشه بر مبنای برینستروم مشکلات و اون موقع است که میتونیم به
اجرای راهکارها برسیم و مشکلاتمون رو یکی یکی حل بکنیم. مسئله دیگه باز به میگردیم مسئله جاده ها که بارها اشاره کردم، یه برنامه هم در این مورد داشتیم. روزی دهها شاید صدها نفر در جاده های ما جونشون رو از دست میدن. خب اینم سلامت عمومیه. پس وقتی که 4 تا شهردار نیان جاده ها رو درست بکنن، 4 تا وزیر راه و شهرسازی نیان اهمیت به این مسئله ندن، از اونور خودروسازی ما کاری نکنه، باز میبینیم که سلامت عمومی را تحت شعاع قرار میده و سالیانه هزاران نفر یا جونشون از دست میدن یا دچار نقص عضوهای خیلی شدیدی میشن که تمام عمر رو باعث بدبختی بکشن، اون هم در شرایط اقتصادی متاسفانه خیلی بد امروز ما. پس از هر گوشه‌ای که به نظام سلامت کشورمون نگاه کنیم متاسفانه زیر خط استاندارده و شما مسئولی، شما وزیر مسئولی، شما خود ریاست جمهوری مسئولی. واقعا اگه نکنی خیانت به خودت کردی، به خانوادت کردی، به تک تک مردم جامعه ما کردی. امیدوارم که یه روزی با خودمون بیایم همه و در حد توان و امکاناتی که داریم به مسئولیتمون به طور خوبی واقف باشیم و انجام وظیفه بکنیم. اگه نمیتونید واقعا بذارید یه سری افرادی که میتونند این کارا رو انجام بدن بیان بالا و انجام بدن، چرا که هستن افرادی که بتونند این کارا رو با خوبی انجام بدن. ما نابغه و نخبه و افراد متخصص کم نداریم. زندگی خیلی زود میگذره. شما 1001 مقام هم داشته باشی، اگه نتونی کاری برای مردمت انجام بدی، اون مقامت به هیچ وجه به درد نمیخوره، اون پستت هیچ شایستگی برات نمیاره. کسی در پست و مقام معروف میشه و شایستگی پیدا میکنه که کار انجام بده، کار بلد باشه و رو اصول کار بکنه، نه اینکه 100 سال به همین منوال افراد اومدن و رفتن ولی پیاده‌روهای ما همچنان 1 متر طبقه مثل پله است. پس این نشون میده که هیچ مسئولی به فکر اون قطع نخایی که رو ویلچر داره میره کارش انجام بده با 6 کیسه پلاستیک کاغذ دستش از این اداره به اون اداره، هیچ کسی به فکر اون نیست. پس امیدوارم که این مسائل رو اهمیت بدیم و به راحتی از کنارشون نگذریم. سلامت جامعه وقتی که رو اصول درست بشه، آموزش داده بشه، اجرا بشه، اون موقع همه ما شاداب میشیم، همه ما میتونیم به ورزش رو بیاریم، همه ما میتونیم فعالیت‌های فیزیکیمون اضافه بکنیم. وقتی که کسی استرس داره، وقتی کسی که دپرشن داره، میگم تقریبا همه 80 میلیون ایرانی ما متاسفانه یا استرس دارن یا دپرشن. منم جزو این 80 میلیون هستم. پس اون موقع ما نمیتونیم کاری بکنیم، اون موقع پیشرفت نخواهیم داشت، اون موقع فکرهای اقتصادی ما کار نمیکنه، اون موقع فکرهای مهندسین ما خوب کار نمیکنه، برای اینکه تو فکر اینه که چقدر پول تهیه بکنه برای آخر ما کرایه‌شو بده. فرق نمیکنه، این در خارج هم همین منوال هست، ولی چون سلامت عمومی جامعه ها در خیلی از کشورها بالاست و استرس کمه، دپرشن کمه، کسی که مشکل فیزیکی داره به موقع بهش رسیدگی میشه. اینجا یه برنامه داشتم در مورد افراد مسن، واقعا یه نفر برفرض پاش فلجه، در عرض 3-4 ماه به این ویلچر میدن، نمیدونم 1001 دستگاه تکنیکی دیگه میدن، حتی ماشینهایی درست میکنن و میدن به اینا بر مبنای شرایط شخصی افراد که این از روی تختش که پا میشه با دستگاه میاد میره تو ماشینش رانندگیشو میکنه، میره سر کار، دوباره پارکینگش جدا مشخص، همه جاش مشخص، با همون سیستمای الکترونیک از ماشینش میاد پایین میره میشینه تو ادارهش کار میکنه 10 ساعت. پس وقتی ما شرایط سلامت رو فراهم بکنیم، اون موقع میتونیم از تمام افراد که ناراحتی دارن، چه حالا نابینا، ناشنوا، نقص عضوی، تمام اینها میشه برای پیشرفت کشور استفاده کرد، چرا که تمام اینها همه میتونن یک کاری در یک جایی به خوبی انجام بدن. ولی وقتی که همه تحت استرس باشن، همه تحت ناراحتی باشن، از اونور سرباز ما میزنه هم محلیشو با گلوله متاسفانه میکشه،
که واقعا جای شرم و حیرت داره و از اونور اون هموطنی هم که به یک چیزی ناراضیه، از یک مشکلی ناراحته، میاد یه پمپ آتیش میزنه. پس ببینید تمام اینا برمیگرده به یه جورایی به سلامت عمومی جامعه. سلامت که باشه، اونی که اعتراض میکنه میاد به طور صلح‌آمیز اعتراض میکنه، اونی هم که میاد نگهبانی بده، اون سربازی هم که میاد مواظب باشه جایی خراب نشه، اون موقع شلیک نمیکنه یا اون فرماندهش دستور شلیک نمیده. پس ببینید تمام اینا برمیگرده به همون جمله‌ای که میگیم فکر سالم در بدن سالم، و برعکس هم تقریبا درسته، بدن سالم هم در فکر سالمه. ببینید مسائل سلامت خیلی زیاده. به هر حال امیدوارم که همه ما به خودمون بیاییم و در رابطه با سلامت دیگران لااقل تصمیم نگیریم. حق من نیست که تعیین بکنم ایشون زنده باشه، ایشون پاش قطع بشه، ایشون کمرش بشکنه، حالا چه در جاده، چه در اعتراض، چه در آتش سوزی، در هر شرایطی. حق من نیست اینو تعیین بکنم. حق زندگی هر نفر دست خودشه، مگه اینکه حالا مسائل تخلفات و جرم و اینا رو من کاری ندارم، اون بحث جداگونه ایه. ولی در رابطه با سلامت عمومی ما حق تعیین مسئولیت برای زندگی و مرگ مردم نداریم و بایستی به خودمون بیایم، چرا که میتونیم تو همون شلوغیا همونجوری که گفتم بزنین مادر و برادر و خواهر خودتون رو بکشید. به هر حال این بحثا مسائل زیادی، متاسفانه این روزا کشور ما در شرایط استرس خیلی بالایی طی میکنیم هممون. امیدوارم که با درایت و با مدیریت بهتر بتونیم این مسائل رو پشت سر بگذاریم و به ارتقای استانداردهای سلامت در کشور ما بپردازیم در هر جا و مکان و شرایط و پستی که قرار داریم. در این قسمت پایانی برنامه خبر خوبی براتون دارم. از این مسائل متفرقه بگذاریم، یکم لبخندی به چهرهتون بیارین و لبخند رو هیچ وقت فراموش نکنید بینندگان عزیز. یکی لبخند که باعث میشه صدها مایچه در چهره و صورت شما شاداب بشه و باعث ریلکس شدن شما میشه، و یکی نفس کشیدن عمیق. همیشه هر جا که هستین، چه در موقع کار چه در موقع استراحت، هر 5-6 دقیقه یه نفس عمیق بکشید. حالا هم لبخند بزنید لطفاً، هم 3-4 نفس عمیق بکشیم و بریم به خبر خوبی که براتون دادم. ببینید بنده یه 7-8 ساله در خدمتتون هستم در 1-2 تا تلویزیون، و حالا هم که در این تلویزیون 7 سال مشغول این ارائه برنامه ها بودم. هدف اصلی بنده این بود که به شماها بگم و با شواهد و مدرک بتونم شما را قانع بکنم که تمرین یکی از روش‌های مؤثر و مفید و بدون اثرات جانبی برای بهبودی خیلی از بیماری هاست. و برای این هم فکر میکنم به اهداف اولیه‌ای که داشتم بنده رسیدم. شاهد اون هم پیام های شما بینندگان عزیز هست و 10ها نکته و پیام دیگه‌ای که عزیزان موقع بازدید به بنده میگن و یا بیمارانی که میان و صبح تا شب ما در مطب میبینیم، و از همه مهمتر تحقیقات علمی که در همه جا هست و میتونید بهشون مراجعه بکنید. پس ببینید تمرین جواب میده بینندگان عزیز، و دلیل سادهش هم اینه که تمرین یک فرموله. تمرین از بایومکانیک میاد که در واقع بایومکانیک هم بارها گفتم حساب کردن قدرت یک بافت بدن و اینکه این بافت موقع انجام کار یا تمرین یا ورزش چقدر نیرو بایستی بتونه تولید بکنه. به همین لحاظ وقتی که رو اصول تمرین به یک بافت آسیب دیده بدیم، این شروع میکنه به بهبودی خود، برای اینکه بایستی اون کاری که ازش میخوایم انجام بده. خوشبختانه شرایط آماده شده و این خبرم بهتون بگم که مطب جدید روز کلینیک پرفورمنس فیزیوتراپی در هالند رود لندن در منطقه کنزینگتون 1 ماه پیش افتتاح شد که دوستان و عزیزان خیلی زیادی لطف کردن و تشریف آوردن و باعث افتخار بنده است که این همه عزیزان متقاعد شدن که فیزیوتراپی مدرن جواب میده، و خیلی هاشون بیماران بنده بودن یا به هر دلیلی یه مشکلاتی داشتن یا افراد سالمن به فیزیوتراپی نیاز دارن اومدن پیش بنده قبلا، و باعث سرافرازی بنده است که تونستم این بحث رو
به اینجاها برسونم و دیدین که مهمونای مختلفی هم دعوت کردم که فقط حرف بنده نباشه که بگم فیزیوتراپی جواب میده و کار میکنه. تمرین هایی که برای شما بنده از هفته آینده از مطب نشون میدم، این تمرین ها را طوری انتخاب خواهم کرد که برای اکثر بیماران مفید و بدون هیچ عارضه جانبی خواهد بود و اینا را برای تمام بیماری ها دوباره از صفر شروع می کنیم با یک خلاصه چند دقیقه‌ای راجع به اون بیماری و بیشتر کار عملی نشون خواهیم داد که امیدوارم این برنامه ها را مثل همیشه دنبال بکنید. پس امیدوارم که طبق همیشه از برنامه های زنگ سلامت که از هفته آینده با یک مدل و طرح جدیدی اجرا خواهد شد استفاده لازم رو ببرید، به دوستان و آشنایتون معرفی بکنید. بنده هدفم اینه که این تمرین ها را حتی تمام افراد سالم هم در ایران انجام بدن. هرچند طی این چند سال مردم ما هم خیلی بهتر و بیشتر به ورزش و تمرین روی آوردن، پیام های شما اینو نشون میده، کلیپ ها و نکات مختلفی که از داخل کشور میرسه اینو نشون میده، ولی باز هم کمه. باز هم تعداد زیادی از مردم هستن که درد شدید میکشن برای به عنوان مثال زانو یا کمر درد، ولی دریغ از یک دو تا تمرین سالم که انجام بدن تو همون تختشون. همین هفته پیش یکی از دوستان از منچستر به من زنگ زد، گفت 5 روز نرفته سر کار و واقعا 2-3 تا دکترم رفته بود، اصلا نمیتونست از روی تخت تکون بخوره به خاطر کمردرد شدید که یهو هم اومده بود. بنده همین یکی از این کلیپایی که برای شما بارها نشون دادم برای کمردرد براش فرستادم و گفتم یه 2-3 دفعه بر مبنای اطلاعاتی که بهم داد متوجه شدم که ماسل کرامپ و اینا باعث باشه. یه هات اپلیکیشن مثل حوله گرم، حمام آب گرم، وان آب گرم گفتم انجام بده و تمرین ها را انجام داد. همین امروز صبح باهاش صحبت کردم، گفت که برگشته سر کار و خودش باورش نمیشد که در طی 3-4 روز این تمرین ها اینقدر مؤثر بودن و 80% دردش از بین رفته. دوستان بینندگان عزیز، تمرین جواب میده. بنده اینقدر اینو میگم که تا جا بیفته بین همه ما و همه به همدیگه توصیه بکنید، چرا که هیچ ضرری برای شما نداره. بارها گفتم بدن ما بر مبنای حرکت ساخته شده، برای حرکت ساخته شده و وقتی که ناراحتی یا آسیبی میبینه باز با همون حرکت میشه خوب کرد، بر مبنای شواهد علمی و تحقیقات، نه بر مبنای حرف بنده. پس امیدوارم که این موضوعات رو جدی بگیرید که همون 4 تا تمرین در نهایت باعث بالا بردن سلامت عمومی جامعه ما هم میشه. چرا که اگه تمام این 80 میلیون ایرانی ما روزی 20 دقیقه تمرین بکنن، بعد 2 هفته شاهد ریلکس شدن این افراد میشیم. بعد 2 هفته شاهد میشیم که خواب اینا بهتر شده، فعالیت هاشون بهتر شده، کارشون بهتر شده، تمام فعالیت های کاری و تفریحی و همه جانبه زندگی ما به حرکت و تمرین بستگی داره. اگه میخوایم اونا خوب بشن بایستی تمرین بکنیم. حالا یکی تمرین میکنه برای بهبودی بیماری، یکی تمرین میکنه برای ارتقاء سلامت، که وقتی همه به طور خصوصی سلامتشون رو ببرن بالا، به طور فردی سلامتشون رو ببرن بالا، در نهایت متوجه ارتقاء سلامت عمومی میشیم. چه اون کسی که اعتراض میکنه باشه، چه اون کسی که میاد مواظب معترضین باشه. سلامت عمومی که بره بالا، شاهد اتفاقات ناگوار در کشور ما نخواهیم شد. پس امیدوارم که این برنامه هم مثل ثمر واقع شده باشه. تا برنامه‌های بعد با کیفیت و مدل جدید، شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.